شاید خیلی از آقایون فکر کنن که اندازه آلت تناسلیشون کوچیکه. توی این ویدیو رفتیم سراغ اندازه استاندارد آلت تناسلی. یه خبر خوبی که لازمه بهتون همین اول ویدیو بگم اینه که 70-80% آدمایی که فکر میکنن آلت تناسلیشون کوچیکه فقط فکر میکنن و این قضیه کاملا روانیه. تا انتهای این ویدیو همراه ما باشین تا تمام نگرانیاتون راجع به این موضوع برطرف بشه. اگر هم به این نتیجه رسیدین که اندازه آلت تناسلی شما واقعا کوچیکه، تو این ویدیو کامل بهتون توضیح دادیم که چه راههایی هستش برای افزایشش و چیکار میتونین بکنین. فقط قبلش حتما برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنین، اون زنگوله هم به صدا در بیارین، یه کامنت انگلیسی هم برامون بذارین. اینجا کانال دکتر فارسی هستش و ما با هدف افزایش سطح سلامت جامعه براتون ویدیوهای علمی و پزشکی درست میکنیم. پس بزن بریم این ویدیو رو ببینیم، برمیگردیم با هم دیگه. فعلا سلام به همراهان دکتر فارسی. توی این ویدیو میخوایم درباره تصورات عمومی در مورد سایز نرمال آلت تناسلی آقایون صحبت کنیم. خیلی از افراد تصورشون اینه که اندازه متوسط آلت باید بیشتر از 15 سانت باشه، اما طبق گزارش‌های مختلف 45% از آقایون آرزوشون اینه که آلت تناسلی بزرگتری داشته باشن، حتی افرادی که سایز آلت متوسطی دارن. فقط 5 نفر از هر 100 نفر آلت تناسلی بلندتر از 16 سانت دارن. حدود 95% از آقایون سایز نرمال آلت تناسلیشون متوسطه. در مجموع تحقیقات نشون میده که اندازه متوسط آلت تناسلی خیلی کوچکتر از اون چیزیه که اکثر مردم باور دارن و معمولاً هیچ شباهتی به اون چیزی که توی فیلم‌های خاک برسری میبینین ندارن. مطالعه دیگه‌ای تو سال 2019 انجام شد که نشون داد خیلی از آقایون اندازه آلت تناسلیشون رو موقع گزارش دست بالا ارزیابی میکنن و به خصوص اگر فعالیت جنسی با فرد دیگه‌ای رو تجربه کرده باشن. توی تحقیق دیگه‌ای 170 آقا تو سن کالج بودن، نتایج نشون داد که افرادی که تجربه جنسی با شخص دیگری رو داشتن از افرادی که تجربه جنسی نداشتن سایز آلتشون رو بیشتر تخمین زده بودن. حد زده میشه که آقایون که تجربه جنسی داشتن احساس مردونگی، صلاحیت جنسی و قدرت بیشتری دارن. سایز نرمال آلت تناسلی تو حالت نعوذ به نظرتون چند برابر میشه؟ 2 نوع آلت تناسلی وجود داره: آلت تناسلی خونی و آلت تناسلی گوشتی. توی حالت نعوذ مقدار نسبتاً زیادی خون داخل بافت نعوذ جریان پیدا میکنه و باعث رشد اون میشه. اما حالت تناسلی گوشتی در حالت عادی خیلی بزرگه و زمانی که نعوذ رخ میده فقط صفر میشه و طولش تغییری نمیکنه. این تفاوت عمدتاً به دلیل شرایط آب و هواییه. حدود 80% از آقایون آلت تناسلی خونی دارن و عمدتاً تو مناطق سردسیر زندگی میکنن. میدونستین طول آلت تناسلی ممکنه بعضی اوقات کوچکتر از حد طبیعیش بشه؟ خب عواملی مثل کهنسالی، چاقی، جراحی سرطان، بیماری پروستات و بیماریایی که باعث انحنای آلت تناسلی میشن ممکنه باعث کوتاه شدن طول آلت تناسلی بشن. ارتباط بین اندازه آلت تناسلی و وزن بدن یکی از موضوعات خیلی مهمه. هر 15 تا 20 کیلوگرم افزایش وزن باعث میشه که سایز نرمال آلت تناسلی تقریباً 2.5 سانتیمتر کاهش پیدا کنه. خیلی‌ها فکر میکنن که اندازه آلت تناسلی با قد ارتباط داره، اما باید اینو بدونین که بین قد و سایز آلت هیچ ارتباطی وجود نداره. البته اختلاف نظرایی هم توی این مورد وجود داره ها، اما طبق تحقیقاتی که انجام شده فهمیدن که هیچ ارتباطی بین قد و سایز آلت وجود نداره. شنیدین که طول اندام مردانه رو میشه با اندازه کفش یا حتی طول انگشت اشاره تعیین کرد؟ اما دانشمندان هیچ ارتباطی بین این دوتا پیدا نکردن. تازه اخیراً مطالعه‌ای که صورت گرفته ارتباط معکوسی و بین طول انگشت میانی و آلت تناسلی پیدا کردن. میدونستین آلت تناسلی شما تا پایان بلوغ رشد میکنه؟ توی سن 16 سالگی ممکنه هنوز توی سن بلوغ باشین. پس آلت تناسلیتون ممکنه هنوز توی حالت رشد باشه. به طور متوسط بلوغ بین سنین 16 تا 18 سالگی به پایان میرسه. اگر توی سنین بالاتر بلوغتون شروع شده، ممکنه بعد از 18 یعنی تا اوایل 20 سالگی شاهد تغییراتی توی بدن باشین.
این رشد شامل آلت تناسلی شما هم میشه. حتی اگر برخی از تغییراتی به وضوح دیده میشه کند بشه یا تو 18 سالگی متوقف بشه، اما آلت تناسلی شما ممکنه تا سن 21 سالگی هم به رشد خودش ادامه بده. شنیدین همیشه میگن سیاه‌پوستا آلت تناسلی بزرگتری دارن؟ درسته، این موضوع اثبات شده. میانگین طول آلت تناسلی توی نژاد سیاه 14.75 سانتی متر، توی نژاد قفقازی 14.5 سانتی متر و توی شرق آسیا 12.9 سانتی متره. طول و ضخامت آلت تناسلی توی قاره آفریقا بزرگتر، توی اروپا متوسط و در آسیا کمتر. همیشه سوال بوده اندازه آلت تناسلی توی میزان لذت توی رابطه جنسی تاثیر میذاره؟ وقتی صحبت از رابطه جنسی میشه، اندازه آلت تناسلی واقعاً مهم نیست، چون اصولاً سایز آلت هیچ تأثیری روی عملکرد یا سلامتی فرد نمیذاره. آلت تناسلی برای داشتن رابطه جنسی، ادرار کردن یا تولید مثل نیازی به بزرگ بودن نداره. فقط در صورتی که آلت تناسلی شما کوچکتر از حد متوسط باشه، شاید روی اعتماد به نفستون تاثیر منفی بذاره و این کاهش اعتماد به نفس میزان لذت رابطه جنسی رو کم میکنه. علاوه بر این، استرس و اضطراب میتونه باعث اختلال نعوذ یا نقطه اوج بشه. عوامل دیگه‌ای مثل استرس از علل شایع اختلال نعوذه. برای فهمیدن اینکه سایز آلت تناسلیتون چقدره، باید از بالا تا نوکش رو اندازه‌گیری کنین. بالای آلت تناسلیتون جاییه که به استخوان شرمگاهیتون میرسه و نوکش هم انتهای سر آلته. برای اینکه اندازه‌گیریتون دقیق باشه، باید چربیای جلوی استخوان شرمگاهی رو فشرده کنین. همچنین پوست خط نگاه رو به طولش اضافه نکنین. آلت تناسلی کوچیک به چه سایز آلتی گفته میشه؟ میکروپنیس اصطلاح پزشکیه که به آلت تناسلی کوچیک که ساختار طبیعی داره گفته میشه. عوامل هورمونی یا ژنتیکی هم میتونه باعث این وضعیت بشه. پزشکان اغلب این وضعیت رو توی دوره نوزادی تا اوایل کودکی متوجه میشن. اگر هیچ مورد بیماری نباشه، میکروپنیس میتونه به طور طبیعی کار کنه. افراد مبتلا به میکروپنیس هنوز هم قادر به ادرار کردن و نعوذ هستن. البته اینو بدونین میکروپنیس خیلی نادره و حدود 0.6% از آقایون توی سراسر جهان به اون مبتلا میشن. شاید این موضوع براتون سوال شده باشه که آیا میتونیم اندازه آلت تناسلی رو افزایش بدیم یا نه؟ بله، اما این افزایش موقتی و جزئیه. البته مراقب روش‌های معجزه‌آسایی مثل قرص‌ها و روغن‌ها هم باشین که توی اینترنت تبلیغ میکنن که بیشتر از این که سایزتون رو بزرگ کنن، جیبتون رو خالی میکنن و به شما آسیب میرسونن. روش‌هایی مثل پمپ‌های آلت تناسلی، دستگاه‌های کششی، تمرینات کششی و جراحی و درمان‌های هورمونی وجود دارن که باعث افزایش اندازه آلت تناسلیتون میشه. پمپ‌های آلت تناسلی دستگاه‌هایی که از مکشی که دارن خون بیشتری رو توی رگ‌های خونی آلت تناسلی جذب میکنن تا به طور موقت سخت‌تر و بزرگتر بشن. دستگاه‌های کششی برای اصلاح انحناها و بدشکلی‌های آلت تناسلی خیلی مفیده که اندازه رو هم به صورت موقتی افزایش میده. تمرین‌های کششی مثل ماساژ برای دستکاری بافتا و پوست آلت تناسلی استفاده میشه. این تمرین باعث ایجاد پارگی‌های میکرو میشه که وقتی بهبود پیدا میکنه، آلت تناسلی بزرگتر و ضخیم‌تر میشه. اما اینو به خاطر داشته باشین که هیچ مدرک علمی و عملی وجود نداره که بشه به اطمینان گفت که این روش تاثیر داره یا نه. جراحی و درمان‌های هورمونی هم که میتونن باعث افزایش دائمی سایز بشن که البته بیشتر پزشکان درمان بزرگ کردن آلت تناسلی رو توصیه نمی‌کنن مگر اینکه بیماری رو توی شما تشخیص بدن. همیشه اینو بدونین اعتماد به نفس نقش زیادی توی رضایت در داخل و خارج از اتاق خواب داره. اگر از بدنتون ناراضین، حتما به این نکاتی که میگم توجه کنید. سعی کنید خودتون رو با بقیه از جمله دوستان و هنرپیشه ها مقایسه نکنید. اگر میخواین اعتماد به نفس جنسی خودتون رو افزایش بدین، باید یاد بگیرین که اون چه که دارین درست کار کنه و به سراغ پوزیشنایی برین که مناسب آلت تناسلی بزرگتر یا کوچکتر از حد معمول باشه. برای کمک به افزایش اعتماد به نفس و استقامت و همچنین کاهش سطح استرس حرکت منظم داشته باشید. با جایگزین کردن افراد منفی درباره خودتون
با چیزایی که در مورد خودتون دوست دارین خودستایی مثبت رو تمرین کنین. همیشه این موضوع رو یادتون باشه. شریک زندگی شما چندان اهمیتی به سایز آلتتون نمیده. میدونیم که باورش سخته، اما چیزایی مهمتر از سایز نرمال آلت تناسلی وجود داره. طبق نظرسنجی که انجام شده، خانوما به اندازه‌ای که آقایون به اندازه آلت تناسلیشون فکر میکنن اهمیت نمیدن. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب و کامنت انگلیسی فراموش نکنید. امیدوارم که هیچ بیماری و هیچ خطری هیچ وقت شما رو تهدید نکنه. ارزشمندترین سرمایه انسان سلامتیشه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. تا دکتر فارسی دیگه، خدا نگهدار.